سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ امروز با یه ویدیو در ادامه مبحث دما پودمان 4 شما در خدمتتون هستیم. میخوایم اولا انواع راه‌های انتقال گرما رو بگیم و اینکه درون یک جسمی به چه شکل میشه محاسبه کرد که چه مقدار گرما داره از یه جسمی انتقال پیدا میکنه. راجع به این دوتا مبحث امروز میخوایم حرف بزنیم. امیدوارم تا آخر ویدیو با من همراه باشید. لایک و کامنت و سابسکرایب و حمایتاتون رو فراموش نکنید. ممنونم. ببینیم بچه ها، ما در مورد راه‌های انتقال گرما اگه بخوایم حرف بزنیم، همونطور که قبلا هم دیدیم و شنیدید در موردش مطمئنا یادتون هست که 3 راه متفاوت ما برای انتقال گرما درون اجسام داریم. این 3 راه رو من براتون پای تخته نوشتم. اولیش رسانش، 2 همراه و 3 تابشه. بچه‌ها در مورد رسانش که مخصوص جامدات بیشتر، اگر شما یک جسمی رو مثل فرض کنین یک میله آهنی حالا یا مسی رو از یه سرش بهش حرارت بدید، فرض کنید مثلا یه شعله شمع یا نمیدونم چراغ الکلی اینو گرفتید و به یک نقطه از این دارید حرارت میدید. وقتی شما به این حرارت میدید، گرما به یک نقطه داره منتقل میشه. اون مولکول گرما رو به مولکول‌های دیگه انتقال میده و درون تمام جسم گرما چی میشه؟ منتشر میشه. در اینجا بچه‌ها ماده ثابت حرکتی خودش نداره. مولکول‌ها دونه دونه، مثل اینکه یه توپی رو دست یکی از شما تو کلاس من بدم بگم اینو به همه بچه‌ها دونه دونه دست به دست بدین تا برسه مثلا به نفر آخر. این کاریه که در روش انتقال رسانش داره اتفاق میفته، یعنی گرما مولکول به مولکول منتقل میشه. هر مولکول گرما رو میده به مولکول بعدی، مولکول بعدی به مولکول سوم تا تمام جسم گرم بشه. مطمئنا هرچی ماده بچه‌ها رساناتر باشه. یعنی چی رساناتر باشه؟ یعنی گرما رو سریعتر انتقال بده، گرما بتونه ازش عبور کنه. این عمل انتقال خیلی سریع صورت میگیره. شما مثلا میتونید یه آزمایش انجام بدین، 3 ماده مثلا فرض کنید یه شیشه هم اندازه و مثلا هم شکل باشن، اندازه و ابعادشون حتی سطح مقطعاشون اگه با هم یکی باشه خیلی بهتره و آزمایشتون دقیق تر انجام میشه. پس یه شیشه، یه مثلا فلز مس و یه فلز آهن که هم شکل و هم اندازه هستن و بیاین انتخاب کنین مثل این شکلی که من براتون پای تخته میکشم و به یک نقطه از همه اینا گرما بدید. این گرما رو بچه‌ها جوری انتقال بدید به این 3 ماده که هر 3 همزمان گرما پیدا کنن. بعد بیایید مثلا با پارافین یه چوب کبریت رو بچسبونید به سر هر کدوم اینا، یه چوب کبریت اتصال بدید، ببینید چه اتفاقی میفته. میبینیم بچه‌ها اگر فرض کنین اولی شیشه است، دومی مثلا مسه و سومی آهنه، اولین اتفاقی که میفته چوب کبریت مس میفته، بعد آهن و بعد شیشه. در نهایت خیلی طول میکشه تا چوب کبریتش ازش جدا بشه. یعنی شیشه رسانای خوبی برای گرما نیست، عایق گرماست. یعنی انتقال گرما درش به سرعت صورت نگرفته، خیلی به کندی این اتفاق افتاده تا تمام گرما منتقل بشه، اون پارافین ذوب بشه و چوب کبریت بیفته، زمان زیادی برده. اما مس رسانای خیلی خوبیه برای گرما، به این دلیل سرعت انتقال گرماش خیلی خیلی زیاده. پس اول چوب کبریت میله مسی میفته، چون به سرعت گرما رو انتقال میده پارافین رو ذوب میکنه و وقتی که پارافین ذوب بشه چوب کبریت ازش جدا میشه. آهنم بینابینه، یعنی نسبت به مس رسانای کمتریه، رسانای خیلی خوبی نیست نسبت به مس، ولی نسبت به شیشه رسانای بهتریه. این برای اینکه بفهمیم کدوم اجسام رسانان و کدوم اجسام نارسانان. پس بچه این شد روش اول. رسانش گفتیم انتقال گرما درون یک جسم
از جای گرمتر به جای چی؟ سردتر. همیشه از جایی که گرما بیشتره منتقل میشه گرما به جایی که کمتره. گفتیم در این حالت مولکول های ماده خودشون ثابتن سر جاشونن، ولی دونه دونه گرما رو انتقال. اما بچه‌ها روش دوم که روش همرفته برای اجسامی مثل مایعات و گازها مناسبه که خود ماده اجازه جابجایی و حرکت رو داشته باشه. مثلا وقتی شما زیر یک ظرف آب و یه قابلمه کتری هر چیزی میذارین روی گاز روشن میکنین، زیرش گرما وجود داره، گرما میدید بهش، این مولکول هایی که گرم میشن خودشون منتقل میشن به بالاتر، یعنی ماده خودش داره گرما رو ضمن حرکت خودش انتقال میده. پس اجسام گرم میرن بالا، اجسام سرد میان پایین و به این ترتیب یه جابجایی صورت میگیره. حتی گاهی اوقات به این روش همراه جابجایی هم میگن. یا مثلا فرض کنی ایرکاندیشن رو که روشن میکنین خیلی سریع بچه خونه روی حالت گرما که باشه خونه خیلی سریع گرم میشه، چون خود ماده یا هوای گرمه که داره خارج میشه جاشو به هوای سرد میده. ولی مثلا وقتی شوفاژ رو روشن میکنین، چون حالا مولکول به مولکول توسط روش رسانش داره گرما منتقل میشه، خیلی زمان میبره تا خونه شما گرم بشه. این هم شد از روش همرفت. پس میگیم روش همرفت روشیه که در اون ماده ضمن حرکت یا ضمن انتقال خودش گرما رو هم همراه با خودش میبره. اگه اون مثال توپ رو دوباره اینجا بخوام بگم، این دفعه من توپ رو میدم دست یه نفر، میگم ببرش انتهای کلاس بده به دست مثلا نفر آخر. طرف خودش داره حرکت میکنه، دانش آموز داره حرکت میکنه، همراه با خودش گرما رو هم میبره. این مثالا رو میزنیم که شاید براتون ملموس‌تر و ساده تر بشه درس. اما روش سوم چیه؟ روش سوم روش تابشه. اتفاقی که در خورشید میفته. میگیم امواج الکترومغناطیسی از سطح خورشید گرما و نور رو منتقل میکنن به سطح زمین. بچه نکته جالبش اینه که اینجا دیگه نیاز به محیط مادی نداره. ما تو روش رسانش گفتیم مولکول ها گرما رو منتقل میکنن. تو روش هم رفتم گفتیم که خود ماده اصلا حرکت میکنه و گرما رو حرکت میده، انتقال میده. اینجا اصلا نیازی به محیط مادی نیست. انواع وای قطعش کن حجابم به خطر افتاد بچه، شالم از سرم افتاد. مصطفی بالام خر به پلان رفته بود تمام دوش بگیره بلبل اومده پشت مصطفی گاز بگیره. خب ادامه میدیم. داشتیم راجع به روش تابش صحبت میکردیم. گفتیم در روش تابش امواج الکترومغناطیسی هستند که مسئولیت انتقال گرما رو به عهده دارن. در این روش نیاز به محیط مادی نیست. این امواج گرما و انرژی درونی و نورانی خورشید رو به سطح زمین منتقل میکنن و میرسونن. پس تنها روشی که نیاز به محیط مادی نداره میشه روش تابش. این سه روش رو راه‌های انتقال گرما. اما همونطور که گفتیم بچه‌ها یه سری اجسام رساناترن، یه سری اجسام نارساناترن. بچه‌ها توی مبحثی مثل ساختمونسازی این روزا به دلیل اینکه ما میخوایم مصرف انرژی رو کاهش بدیم، کمتر انرژی مصرف کنیم، میان روی مبحث عایق بندی ساختمان ها خیلی کار میکنن. یکی از چیزایی که خیلی بهشون کمک میکنه درس امروز ماست که محاسبه کنن مقدار انتقال گرما از هر ماده‌ای یا هر جسمی چقدر زیاد یا چقدر کمه. ببینید مثلا الان حتما تمام شیشه ها 2 جداره ساخته میشه. قدیما 1 جداره بود. قدیما حتما کادر یا اون قاب پنجره ها بچه ها از جنس آهن بود، ولی الان از جنس PVC یا پلاستیک فشرده و معمولا اونم 2 یا 3 جداره ساخته میشه. چرا؟ چون گرما در تابستون کمتر به محیط منزل ما انتقال پیدا کنه و در زمستون برعکسش از محیط منزل ما به بیرون منتقل نشه، بتونیم در مصرف انرژی چیکار کنیم؟ صرفه جویی کنیم. به محیط زیستمون اینجوری کمک میکنه. حالا ببینیم راه‌های محاسبه مقدار گرما چیه. من اول فرمولش رو میگم، ولی از فرمولش قول بدین که نترسید، چون یه ذره فرمولش گنده مونده است.
بچه‌ها ببینید این فرمول میشه فرمول محاسبه مقدار گرما در هر ماده. خب کیو رو که میشناختید از قبل، کیو بودش گرما، واحد گرما چی بود بچه‌ها؟ ژول. ال چیه؟ ال بچه‌ها ضخامت یه ماده است که واحدش حتما متر باشه. حالا برای اینکه توضیح بدم، ببینید هر چقدر مثلا همون قاب پنجره که گفتیم و 3 جداره 2 جداره ضخیم‌تر بسازن، یا شیشه ها که الان همه اکثرا 2 و 3 جدار است، هر چیز ضخامتش بیشتر باشه گرمای کمتری منتقل میشه. حتی دیدید توی کویر همه خونه ها رو خیلی خشت و گله و خیلی ضخامت زیادی داره. دلیل ضخیم بودنش اینه که هر چقدر ضخامت بیشتر باشه گرمایی که تلف میشه یا هدر میره ازش کمتره. ببینید ال توی مخرج کیو توی صورت رابطه معکوسه. پس هر چقدر ضخامت بیشتر گرمای عبور داده شده از اون ماده کمتر. به این دلیل. حالا دیگه چی داریم بچه‌ها؟ ما یه دلتا تتا داریم که بهش میگیم، یادتون هست، اختلاف دما. اینجام همون اختلاف دماست، ولی چه معنایی پیدا میکنه وقتی میگیم اختلاف دما؟ منظورمون اختلاف دمای داخل و خارج مثلا منزل، محیط کار یا هر ساختمونیه. اینکه چقدر دمای داخل منزل ما از بیرون بیشتر یا کمتره رو اینجا باید محاسبه کنیم و تو این فرمول بذاریم. حالا میتونه دلتا تی باشه، اگر از ویدیوهای قبلی یادتون باشه این دوتا با هم همیشه برابرن. واحدش درجه سلسیوس اگه بر حسب تتا باشه و درجه کلوین اگر بر حسب تی داده باشه. بچه‌ها دیگه چی داریم؟ تی رو بچه‌ها داریم. تی بچه‌ها زمانه، از همون تایم میاد، واحد اصلیش ثانیه است. همه اینام تو صورت داره در هم چی میشه؟ ضرب میشه. بچه‌ها سطح مقطع اینجا بنویسم مساحت یا سطح مقطع. این که در واقع اون ماده‌ای که دارین، حالا پنجره است، دیواره، نمیدونم کل ساختمون، سقف، کف، مساحت یا ابعادش رو باید داشته باشین. مثلا میگیم پنجره من یه پنجره مثلا 5x3، ولی حتما واحداش رو بر حسب متر بذارید توی این فرمول که مساحتتون بشه بر حسب متر مربع. خب اینا همه رو قبلا میشناختیم، ولی این کاهش شاید برای شما ناشناخته باشه. بچه‌ها کار رسانش گرمایی بر حسب اینکه ماده شما چقدر رسانا یا نارساناست، این عدد میتونه زیاد یا کم باشه. معمولا اون موادی که رساناترن مطمئنا کای بزرگتری دارن و برعکس. این رسانش گرمایی هر ماده باز یه جدول مخصوص داره، برای هر ماده میان محاسبه میکنن و به شما ارائه میدن. مثلا میگن شیشه 2 جداره انقدر رسانش گرماییش، شیشه 1 جداره یه عدد دیگه حتما کمتره و شما توی این مسئله اینا همه رو چیکار میکنید؟ قرار میدین داخل فرمولتون. اول صورت رو همه رو در هم ضرب میکنید و به ضخامت ال تقسیم میکنید. بچه یه راه آسونم بگیم برای حفظ کردن این فرمول، شاید براتون جالب باشه. خیلی از بچه‌ها البته اینو به من یاد دادن. ببینیم ما میگیم این کا آتی دلتا تتا به روی ال رو اینجوری بگیم کت دلتا تتا به روی ال، گربه دلتا تتای تقسیم بر ال. البته خیلی جورای دیگه میشه اینو چیکار کرد؟ با مدل‌های مختلفی که حفظ بشین بیان کرد. این کت ضرب در دلتا تتا تقسیم بر چی؟ ال میشه مقدار گرمایی که از یه ساختمون چی میشه بچه‌ها؟ عبور میکنه. گرمایی که پیدا میکنین در واقع گرمای هدر رفته یا گرمای منتقل شده از یه ساختمون، یه پنجره یا یک دیواره. امیدوارم درس امروز خوب یاد گرفته باشین. یکی دوبار فیلم رو نگاه کنین، دوره کنین، فرمولا رو بچه‌ها یه جا یادداشت کنین. وقتی میبینین فرمولا زیاد میشه حتما یه جدول برای خودتون درست کنین. اول کمیت رو توش بنویسین و بعدم فرمولا رو در نهایت، که بتونین به راحتی مسئله ها رو یاد بگیرین و حلشون کنین. خدا نگهدارتون، خسته نباشین.